فونون بانک یکی از دو بانک سال 2017 بانکروت اعلان شده تاجیکستان اولین شده پول همه مشتریانش را برگرداند. در این باره خبرگزاری فرگانه با تکیه به منبعش در دادگاه اقتصادی شهر دوشنبه خبر داد. بانک سابق فونون بانک در 4 سال گذشته به صاحبان تمام دپازیت‌ها پسندازهایشان را برگردانیده است. مبلغ قرض بانک در ماه فوریه سال 2017 حدوداً 71.5 میلیون سومونی 8.5 میلیون دلار با قرب اون وقت را تشکیل میداد. دو شرکت بزرگ که فونون بانک مبلغ‌های آنها را برگردانیدن نتوانست، راضی شدند که به جای پول مال و ملک غیر منقول بگیرند و دادگاه درباره به اختیار آنها سپردن یک قسم مال و ملک بانک قرار قبول کرد. قرضهای خرد به مبلغ از 30 تا 50 دلار باقی ماندند که آنها نیز روزهای نزدیک پرداخت خواهند شد. خبر داده است این منبع از دادگاه اقتصادی پایتخت تاجیکستان. درباره سرنوشت پولهای در تاجپروم بانک دوم 4 سال پیش بانکروت شده، گذاشته مشتریانش تا حال معلومات دقیق دسترس نیست. بحران اقتصادی سال 2014-2015 به نظام بانکی تاجیکستان ضربه جدی زد. به خصوص 4 تشکیلات مالیوی از جمله دو بانک بزرگ اگراینویست بانک و تاجیک صادرات بانک و دو بانک میانه فونون بانک و تاجپروم بانک در وضع خیلی ناگوار قرار گرفتند. حکومت تاجیکستان ماه دکبر سال 2016 برای نجات این 4 بانک از حساب بودجه کمک در تاریخ جمهوری بی سابقه به مبلغ بیش از 3 میلیارد سومانی جدا کرد، ولی الکی ماه فوریه سال 2017 بانک ملی تاجیکستان نسبت به امکان نجات فونون بانک و تاجپروم بانک کاملا ناامید شده اجازتنامه هر دو را پس خواند. بانک ملی در این بانک ها مأموریت بیرونه جاری کرده و رئیسان قبلی هر دو سمیخان قربانو و جمشید زیایف به حبس گرفته شدند. به کجا رسیدن تفتیش پرونده سمیخان قربانوف معلوم نیست، ولی جمشید زیایف ماه دکبر سال 2020 با جرم‌های چون از خود کردن مبلغ‌ها و اسرافکاری به 8 سال و 6 ماه زندان محکوم شد. بانک سابق فونون بانک یگانه بانک است که بدون به بار آوردن ناراضگی عمومی مشتریانش توانست در مهلت مقرر کرده قانون روند برهمدهی را طی کند. در همین حال 3 بانک دیگر بزرگ تاجیکستان همچنان در وضع مرکبی که راه برآمد از آن دیده نمی شود قرار دارند. تاجپروم بانک نیز در حال برهم خوردن قرار دارد. باید به مشتریانش 49 میلیون سومانی را برگرداند، ولی پول ندارد. بانک مال و ملک جذابی هم در اختیار ندارد و آن مال و ملکی که دارد به درد مشتریانش نمیخورد. می نویسد خبرگزاری فرگانه.